تارگه من ارسطو عامله. ایشون یکی از مافیاست به قطع به یقین. شهر به عنوان برادر بزرگتر دست به دست هم بدیم، میهن خیش کنیم آباد، این گوشی بگیریم بندازیم بیرون. تمام شد، وقت شما تمام. کلام آخر این که بنده شهر هستم، همسر بنده شهر، شوره شهر، در پاکدستی، در پاکدامنی، در مادری نمونه، در وقت شما تموم شد. خواهر من شهره، بچه خواهر من شهره، من اینو خودم بزرگ کردم، رفتار کردار منشش همه چیش به خود من رفته. و اما مافیا تارگه من ارسطو عامل، دوتا برادرای شما و خود ایشونن. آقای نقی معمولی، فرزند پنجلی، شما به حرص قاطع مافیا هستی. مافیا هستی، بعدم مافیا هستی. بادی لنگویز ایشون رو نگاه بکنید، ادبیات ایشون رو نگاه بکنید. از آن نترس که های هوی دارد، از آن بترس که دم به تو دارد. یعنی حاجی و زن حاجی جفتشون مافیا هستن. بچرخه. زن من خط قرمز منه، تموم شد رفت. این تعصب بی جای تو به خانوادت هر دفعه داره شهر بیرون میکنه. آفرین آفرین آفرین. مافیاها بیدار شن، تصمیم بگیرن یکی رو بکشن. بسیار عالی. مافیا بخوابن، دکتر شهر یکی رو نجات بده. حرفه‌ای بیدار میشود. حرفه‌ای میخوای یکی رو بکشی، یعنی یکی رو شات کنی. بسیار کارگاه شهر بیدار می شود. کارگاه میتونی استلام یه نفر از من بگی. کارگاه شهر می خوابد. لطفاً بخوابید. روز می شود. در شبی که گذشت 2 نفر از بازی اخراج شدند. آقای نقی معمولی برادر گلم. ولش کن بابا، خسته نباشی دلاور، خدا قوت پهلوان، شیر پدرت نان مادرت. ولش کنیم بابا. باشه مسئله نیست، من میرم بیرون، ولی یادتون باشه من قبل رفتنم دست چه کسی رو کردم، به چه کسی تارگت زدم، پدرخوانده چه کسی رو کشت. اینا رو تاخ کنی، جفت کنی، بزنین کنار هم دیگه، همه چی در میاد. آقا رد خونه من رو دست این بابا هست. این بابا یه شهر که هیچی، یه مملکتی رو نابود میکنه.